زیبایی یک عامل انتخابه، نه نتیجه انتخاب. Quite simply, the models are born attractive. از این رو اگه به فکر ادامه تحصیل هستی، دنبال دلایل غیر از چک حقوقت باش. Does Harvard make you smarter? Swimmer's body illusion. واقعیت اینه که خیلی وقتا ما فکر میکنیم منطقی تصمیم میگیریم، ولی پشت صحنه ذهنمون یه سری دام‌ها هستن که ما رو بارها تو تله میندازن. در واقع ذهنمون داره فریبمون میده بدون اینکه بدونیم. من تو این سری ویدیوها قراره از کتاب هنر شفاف اندیشیدن برات بگم. تو توی هر ویدیو از این مجموعه 100 قسمتی با یک خطای ذهنی آشنا میشی که هر روز گرفتارشی و نمیدونی. هر قسمت هم به زبان فارسی و هم انگلیسی خونده میشه که هم ذهنت رو بیشتر بشناسی و هم زبانت رو تقویت کنی. اگر از این مطالب خوشت میاد حتما سابسکرایب کن تا کنار هم ذهن آگاه تری داشته باشیم. قسمت دوم، کتاب هنر شفاف اندیشیدن با عنوان آیا دانشگاه هاروارد شما رو باهوشتر جلوه میده؟ توهم بدن شناگر. نسیم طالب، مقاله نویس و تاجر، تصمیم گرفت فکری به حال چند کیلوگرم اضافه وزنی بکنه که با خودش این طرف اون طرف میبرد. او به چندین ورزش فکر کرد، اما دونده ها استخوانی و غمگین به نظرش رسیدن. بدنسازا پهن بودن و بازیکنان تنیس به طبقه نیمه مرفه جامعه. اما شناگرها با اون بدنهای خوش ترکیب و خطوط عضلانیشون به نظر اون جذاب رسیدن. اون تصمیم گرفت به صخری در محلشون بره و هفته 2 بار اونجا تمرین کنه. کمی بعد متوجه شد تسلیم یه توهم شده. شناگرای حرفه‌ای به این خاطر که با شدت تمرین میکنن بدنشون زیبا نمیشه، بلکه به خاطر اندام مناسبشونه که شناگرای خوبی میشن. فرم کلی بدن اونها یکی از عوامل انتخابشونه، نه نتیجه فعالیت‌های ورزشیشون. به همین ترتیب مدل‌های زن در تبلیغات لوازم آرایش شرکت میکنن و به همین خاطر خیلی دیگه از خانم‌ها گمان میکنن به دلیل استفاده از اون لوازم آرایشی که اونا زیبا شدن. اما این لوازم آرایش نیست که اونها رو شبیه مدل‌ها کرده. خیلی ساده است. مدل‌ها جذاب به دنیا میان و تنها به همین دلیلی که از اونها در تبلیغات لوازم آرایش استفاده میشه. در مورد شناگرها هم همین قضیه صدق میکنه. زیبایی یک عامل انتخابه، نه نتیجه انتخاب. هرگاه ما عوامل انتخاب رو با نتایج اون اشتباه بگیریم، طعمه چیزی میشیم که نسیم طالب به اون توهم بدن شناگر میگه. بدون این توهم نیمی از کمپین های تبلیغاتی از کار خواهد افتاد. اما این خطا به استخوان گونه مخروطی شکل و سینه عضلانی محدود نمیشه. مثلا هاروارد به عنوان یکی از برترین دانشگاه‌های جهان مطرحه. بسیاری از افراد موفق در اونجا تحصیل کردند. آیا این بدون معناست که هاروارد مؤسسه خوبیه؟ ما نمیدونیم. شاید دانشگاه بدی باشه و صرفاً نخبه ترین دانشجوهای موجود در جهان رو جذب کنه. من در دانشگاه سنت گالن در سوئیس با این پدیده مواجه شدم. گفته میشه این دانشگاه یکی از 10 دانشگاه برتر اقتصادی اروپا است. اما درسایی که اونجا ارائه میشد بسیار متوسط بودن. با وجود این بسیاری از فارغ التحصیلای اونجا افراد موفقی بودن. دلیل پشت این قضیه نامعلومه. ممکنه به خاطر آب و هوای دره باریک یا حتی غذای کافتریای اونجا باشه. اما به احتمال زیاد به احتمال اینه که گزینش سختگیرانه‌ای دانشگاه داره. در سرتاسر دنیا دانشگاه‌های MBA متقاضیانشون رو با آمارهای مربوط به درآمد اونها در آینده جذب میکنن. این محاسبات ساده قرار شخص رو متقاعد کنه که نرخ بالای شهریه دانشگاه پس از یک بازه زمانی کوتاه برمیگرده. خیلی از دانشجویان آینده نگر اسیر این شیوه میشن. منظور من این نیست که دانشکده ها در آمار دست میبرن، اما گفته های اونها رو نباید تمام و کمال پذیرفت. چرا؟ به این خاطر که کسانی که دنبال MBA میرن با دیگران متفاوتن. اختلاف میزان درآمد بین این گروه و دیگران از دلایل متعددی ناشی میشه که ارتباطی با خود مدرک MBA نداره. یک بار دیگه میبینیم که توهم بدن شناگر وارد کار شده. عامل انتخاب
با نتیجه اشتباه گرفته شده. از این رو اگه به فکر ادامه تحصیل هستی، دنبال دلایل غیر از چک حقوقت باش. وقتی از افرادی که از زندگیشون راضین درباره رمز خوشبختیشون سوال میکنم، معمولا پاسخهای از قبیل باید به جای نیمه خالی به نیمه پر لیوان نگاه کنی میشنوم. انگار اصلا این افراد متوجه نیستن که راضی به دنیا آمدن و گویی حالا تمایل دارن نکات مثبت هر چیزی رو ببینن. اونا متوجه نیستن طبق بسیاری از تحقیقات مثل پژوهش دن گیلبرت از دانشگاه هاروارد، شادمانی به شدت به ویژگی‌های شخصیتی که در طول زندگی انسان ثابت میمونه مرتبط میشه. یا آنگونه که لیکن و تلگن، دو دانشمند علوم اجتماعی عنوان میکنن، تلاش برای شادمانتر بودن درست مثل تلاش در جهت بلندقدرتر شدن بیهوده است. از این رو توهم بدن شناگر نوعی خودفریبیه. وقتی این افراد مثبت نگر کتاب‌های خودآموز رو می‌نویسن، این توهم میتونه به اونها خیانت کنه. به همین علت مهمه از این پندها و توصیه‌های نویسندگان کتاب‌های خودآموز دوری کنیم. برای میلیاردها نفر احتمالاً این نصیحت‌ها سودمند نخواهد بود، اما از اونجا که افراد غمگین کتاب‌های خودآموز نمی‌نویسن، این حقیقت مخفی میمونه. در نتیجه هر وقت ترغیب شدی توان خودتو صرف برخی کارا کنی، حواستو جمع کن. از شکم 6 تکه و ظاهر آراسته و درآمد بالا گرفته تا عمر طولانی و یک رفتار به خصوص شادمانی. ممکنه در دام توهم بدن شناگر افتاده باشی. قبل از اینکه تصمیم بگیری کاری رو شروع کنی، به آینه نگاه کن و درباره چیزی که میبینی با خودت صادق باش. پایان قسمت دوم. بخش انگلیسی بخش دوم. Does Harvard make you smarter? Sumer's body illusion. As essayist and trader Nassim Taleb resolved to do something about the stubborn extra pounds he'd been carrying, he contemplated taking up various sports. However, joggers seemed scrawny and unhappy, and bodybuilders looked broad and stupid, and cyclists, oh, so bottom-heavy. Swimmers, though, appealed to him with their well-built, streamlined bodies. He decided to sign up at his local swimming pool and to train hard twice a week. A short while later, he realized that he had succumbed to an illusion. Professional swimmers do not have perfect bodies because they train extensively. Rather, they are good swimmers because of their physics. How their bodies are designed is a factor for selection and not the result of their activities. Similarly, female models advertise cosmetics, and thus many female consumers believe that these products make you beautiful. But it is not the cosmetics that make these women model-like. Quite simply, the models are born attractive, and only for this reason are they candidates for cosmetics advertising. As with swimmers' bodies, beauty is a factor for selection and not the result. Whenever we confuse selection factors with results, we fall prey to what Taleb calls the swimmer's body illusion. Without this illusion, half of advertising campaigns would not work. But this bias has to do with more than just the pursuit of chiseled cheekbones and chests. For example, Harvard has a reputation of being a top university. Many highly successful people have studied there. Does this mean that Harvard is a good school? We don't know. Perhaps the school is terrible and it simply recruits the brightest students around. I experienced this phenomenon at the University of St. Gallen in Switzerland. It is said to be one of the top 10 business schools in Europe. But the lessons I received, albeit 25 years ago, were mediocre. Nevertheless, many of its graduates were successful. The reason behind this is unknown. Perhaps
it was due to the climate in the narrow valley or even the cafeteria food. Most probable, however, is the rigorous selection. All over the world, MBA schools lure candidates with statistics regarding future income. This simple calculation is supposed to show that the horrendously high tuition fees pay for themselves over a short period of time. Many prospective students fall for this approach. I'm not implying that the schools doctor the statistics, but still, their statements must not be swallowed wholesale. Why? Because those who pursue an MBA are different from those who do not. The income gap between both groups stems from a multitude of reasons that have nothing to do with the MBA degree itself. Once again, we see the swimmer's body illusion at work. The factor for selection confused with the result. So, if you're considering further study, do it for reasons other than a bigger paycheck. When I ask happy people about the secret of their contentment, I often hear answers like, you have to see the glass half full rather than half empty. It is as if these individuals do not realize that they were born happy and now tend to see the positive in everything. They do not realize that cheerfulness, according to many studies, such as those conducted by Harvard's Dan Gilbert, is largely a personality trait that remains constant throughout life. Or, as social scientists David Lycan and Og Tellegen strongly suggest, trying to be happier is as futile as trying to be taller. Thus, the swimmer's body illusion is also a self-illusion. When these optimists write self-help books, the illusion can become treacherous. That's why it's important to give wide berth to tips and advice from self-help authors. For billions of people, these pieces of advice are unlikely to help. But because the unhappy don't write self-help books about their failures, this fact remains hidden. In conclusion, be wary when you are encouraged to strive for certain things, be it abs of steel, immaculate looks, a higher income, a long life, a particular demeanor, or happiness. You might fall prey to swimmer's body illusion. Before you decide to take the plunge, look in the mirror and be honest about what you see.